سلام. امروز تصمیم داریم که اینی جره اینی قسمت نوری که داره این از اینجا نشان بدیم. اینی قسمت پلاستیک داره و داخلی اتاق روشن است. اینی را تصمیم داریم به اینی شکل ببریم تا آخر به دلیل ازی که این نور ازی تاریکی انداخته است. پایین آمدن و تختای ازی داخل اتاق تاریکی انداخته است. اینی سقف این دینیجا اینی رو شما ایفا کنیم و اینیا رو برداریم تا به قسمت های آخر که نور هم بیایه روشن شوه. انشالله شما باشه واسه از جریان کارم میبینی و میگیری. اینی قسمت صاف اینی میجا میره. اینی می دست مرا این از اینی میجا اینی تو صاف باید روشن شوه. روشنی به روشن بسازیمش.
اینا بخیر کار ما آخر آیسته آیسته داره نتیجه خود نشان میده که قصد ما چیست، پلان ما چیست و چی میخوایم جور بکنیم. آیسته آیسته این چیز آشغال چقدر زیاد شد که چیزش، یعنی یا میره با طرف تا آخر چیزی گرفته میشه تا یعنی میرسته تا با آخر و این صرف سالون اونو گرفته میشه تا با آخر. میگم شیر هسته شیر یم از بالا انرژی درینک باشه. اثر تا سری را مکمل چیزش درست کردیم. هفته و رخ برای جهاز زدیم. عزیزم اینا بخیر آیسته آیسته میدان رسیدیم دینیجا که نوبه بند بکنم بخیر. فضای خانه دیگه خیلی روشن و همچنان اینجا یارا جور بکنیم یک ذره. اینا بخیر درد فردی پایان کار. میبینین که چطور یک چیز شد، یعنی سایبان تا با آخر بخیر رفته تا آخر. اینیا موقتی است کلازیا سایبان تا آخر. لا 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 لا.